سن طلایی آموزش به بچه‌ها چه زمانیه؟ این یکی از مهمترین سوالاتی هستش که همیشه ذهن والدین رو به خودش درگیر کرده تا بدونن توی چه سنی باید چه مهارتی رو به بچه‌شون آموزش بدن تا یه موقع از سنش نگذره و از قافله جا نمونن. اینجا قرار با همدیگه بررسی کنیم که بهترین سن برای آموزش انواع مهارت‌ها به بچه‌ها چی هستش. دوستان خوبم سلام، من دکتر فرزانه بخشیان هستم و اینجا کانال روانشناسی کودک و نوجوان. اگر هنوز کانال ما رو سابسکرایب نکردین ازتون دعوت میکنم دکمه سابسکرایب رو بزنید، زنگوله در حالت آل قرار بدید و همین الان به جمع دوستان ما اضافه بشید. اینکه دقیقاً چه سنی بهترین سن برای آموزش مهارت‌های مختلف هستش از چند تا زاویه باید بررسی بشه. از زاویه رشد مغزی، رشد عاطفی، ظرفیت شناختی و همینطور تفاوت‌های فردی. اگه بخوایم از جنبه علمی قضیه رو بررسی کنیم باید بگم که از زمان تولد تا 2 سالگی بچه‌ها انعطاف پذیری مغزشون خیلی بالاست، یعنی اتصالات مغزی به هم پیوستن نورون‌ها با یه سرعت فوق‌العاده بالایی داره انجام میشه و این سن همون سنیه که بهش میگن سن طلایی، چون اصلا یادگیری و شناخت و به دست آوردن تجربه‌های جدید برای بچه‌ها نه خسته کننده است نه مشکل، بلکه همه این چیزها رو با اشتیاق فراوون و بدون هیچ مشکلی به دست میارن. برای همینه که بهش میگن از 0 تا 2 سالگی رو سن طلایی آموزش. ببینید بچه‌های تا 2 سال چقدر خوب شروع میکنن به صحبت کردن، یعنی دیگه 2 سالگی سنی هستش که بچه‌ها تقریبا شروع کردن به کامل صحبت کردن، یعنی زبان مادری خودشون رو فقط از طریق شنیدن و نگاه کردن به دهن پدر و مادر یا اطرافیان به صورت کامل یاد میگیرن. بچه‌ها تو این سن قابلیت آموزش چندین زبان مختلف رو دارن. اگر بچه کوچیکی زیر 2 ساله رو در مزد صحبت کردن ها به زبان‌های مختلف یاد بدین بدون هیچ اشکالی کم و کاستی همه رو با هم دیگه یاد میگیره. از زمان تولد تا 3 سالگی سن به دست آوردن مهارت‌های حسی و حرکتی، یعنی بچه‌ها از طریق شنیدن، از طریق حرکت کردن، لمس کردن و مشاهده اطراف میتونن چیزهایی رو که میخوان آموزش ببینن. این سن بهترین سن برای آموزش بچه‌ها برای بازی‌های حرکتی هستش. حتی چیزهایی که از نظر شما ممکنه خیلی ساده باشه، مثلا لمس کردن یک اسباب بازی یا مثل به دهن بردن بچه‌ها یه چیزی رو میخوان از طریق دهنشون لمس کنن یا اینکه حتی یه چیزی رو بسازن و خراب کنن، بهترین آموزش برای بچه‌هاست. یعنی تا کاری که میتونین براشون انجام بدین اینی که سعی کنین مهارت‌های لمسی و حرکتیش رو تو این سن خیلی تقویت کنین. از 3 تا 6 سالگی سن یاد گرفتن یه سری مهارت‌ها مثل مهارت‌های زبانی، مهارت‌های اجتماعی و مهارت‌های ارتباطیه، یعنی مسئولیت پذیری‌های کوچولو رو میتونین بهش یاد بدین، کنترل کردن احساساتش رو میتونین بهش یاد بدین، ارتباط برقرار کردن با دیگران رو، آداب اجتماعی رو میتونین بهش یاد بدین. چیزهایی که توی این سن به بچه آموزش داده میشه واقعا در وجودش نهادی نمیشه. بچه‌ها اینقدر مشتاق یادگیری و کسب تجربه هستن که حتی برای آموزش زبان دوم یا چند تا زبان هم این سن هنوز جزو بازه سن طلایی محسوب میشه که میتونن با سرعت خیلی زیادی چیزها رو یاد بگیرن. اما یه نکته هم بهتون بگم که خیلی وقتا نادیده گرفته میشه که من یه مختصری اولی ویدیو بهش اشاره کردم، اونم این هستش که گفتیم سن طلایی برای بچه‌ها علاوه بر رشد مغزی و عاطفی به تفاوت‌های فردی هم بستگی داره. پس یعنی ممکنه که یه بچه یه مهارتی رو در 4 سالگی بتونه یاد بگیره، یه بچه دیگه اون رو بیاد در 6 سالگی یاد بگیره. این اصلا نباید باعث استرس و نگرانی پدر مادر بشه. این قضیه برمیگرده به تفاوت‌های فردی که بین بچه‌ها وجود داره. همونجوری که آدم‌های بزرگی سی تفاوت‌های فردی و توانایی‌های متفاوتی دارن، توی بچه‌ها ممکنه برای یه بچه توی یه سنی مثلا فرا گرفتن این مهارتی آسان‌تر از مثلا یه بچه دیگه باشه. پس بنابراین این فقط به تفاوت‌های فردی برمیگرده، اصلا جای هیچ نگرانی برای والدین نیستش. از سن 7 سالگی به بعد یه خورده نحوه آموزش‌ها برای بچه‌ها متفاوت میشه، یعنی آموزش برای اونها از تجربه مستقیم به تمرین و تکرار و تحلیل تغییر پیدا میکنه. ذهنیت اونها فراتر میره، میتونن مسائل منطقی‌تر رو ریاضی‌تر رو تجربه و تحلیل بکنن. برای همینه که میگن بچه‌ها رو باید از 7 سال تمام گذاشت مدرسه. یه نکته هم همینجا الان به ذهنم رسید بهتون بگم، خالی از لطف نیست واقعا. بعضی از والدین خیلی خوشحالن که بچه‌هاشون نیمه اولیان، حتی والدینی که بچه‌های اونها
آخر شهریور هم هستن، یعنی 20 شهریور هم اونور هستن، چون بچه‌شون رو میتونن از نظر قانونی آموزش پرورش اول مهرش مثلا دیگه 6 سال خورده شده بفرستن مدرسه، خوشحالن دیگه، میگن خب من بچه‌م یه سال عقب نمیمونه. ولی واقعا بچه یه سال از چی عقب نمیمونه؟ من خودم یه تجربه که داشتم سر گذاشتن دختر خودم تو کلاس اول، با خیلی از معلمای مدارسی که معلمی کلاس اول بودن صحبت کردم. در نهایتش چیزی که جمع‌بندی کردیم این بودش که بچه 7 سال تمام از نظر مغزی و ذهنی خیلی آماده تره تجزیه و تحلیل و پذیرش آموزشه تا بچه 6 سال و 2 روزه. چون بچه‌ای که آخر شهریور مثلا به دنیا اومده که میتونه از نظر قانونی بشینه کلاس اول، با بچه‌ای که نشسته 7 سال تمام سر کلاس اول از نظر تحلیل منطقی ذهنی با همدیگه خیلی فرق دارن. هرچند که بچه شما قبلش پیش رفته باشه، هرچند که تو کلاس‌های مختلفی شرکت کرده باشه و دیدگاه همه اطرافیان این باشه که اون برای بچه‌هایی هستش که قبلا هیچ جا نرفتن، نه، این قضیه هیچ ارتباطی نداره. برای همینه که گفتن از سن 7 سالگی به بعد سن تحلیل منطقی و تجزیه تحلیل ریاضی و آموزش غیر مستقیم. پس این نکته هم خواهش می‌کنم همینجا مد نظر داشته باشید. بنابراین اگه بخوام همه این چیزها رو یه جمع‌بندی بکنم و بهتون بگم اینه که سن طلایی برای بچه‌های مختلف ممکنه کمی با هم متفاوت باشه، هرچند که بازه کلی چیزهایی بود که گفتم. ولی بر اساس تفاوت‌های فردی اگر بچه شما یه کمک دیرتر از یه بچه دیگه کم سن و سال خودشه یه چیزی یا مهارتی رو خاص یاد بگیره، نباید مقایسه کنین، نباید فشار و اجبار براش ایجاد کنین. وظیفه والدین این هستش که در سنهای پایین برای بچه بستر مناسب رو فراهم کنن. سعی کنن که تو هر سنی که هستش آموزش متناسب با اون سن رو براش فراهم کنن تا بتونه به تدریج با افزایش سنش واقعا در چیزهایی که مربوط به سن خودشه گام برداره. امیدوارم که تونسته باشین از این ویدیو نهایت استفاده رو ببرید.